Okay, welcome everybody. This is the Asylum 589 workshop. This is part 1, the form part, and we'll go through this form step by step. خوش آمدین همگی شما و ورکشاپ امروزی در مورد پناهندگی یا فرم I-589 که مرحله به مرحله کار می شود امروز براتان ارائه میکنیم. The team members on this for the English version is Brother Michael Sharon, and the Dari is Mr. Ahmad Farid Nouri. The PASHTO is Mr. Ahmad Shah Aryan. This was created by Brother Michael with assistance from other Fort McCoy, OAW, USCCB legal clinic staff and volunteers. The staff members include Sahar Taman, Lindsay King, Allison Tabor, Amy Cratch, Brother Michael Sharon, as well as a multitude of volunteer immigration attorneys. اعضای تیم برادر مایکل شارن انگلیسی را کار میکنه و احمد فرید نوری دری را و همچنان احمد شاه آریان پشتو را و این برنامه یا ورکشاپ توسط برادر مایکل با همکاری دفتر حقوقی در کمپ فورت مک‌کوی و همچنان کارمندان دفتر حقوقی و رضاکاران ترتیب گردیده که اعضای دفتر سحر تمن، لینزی کینگ، الیسن تابور، ایمی کرش، برادر مایکل شارون و همچنان بعضی از وکیلا و رضاکارهایی که در اینجا هستند. Welcome to the United States of America. We're happy you're here. Inshallah, you will become a legal permanent resident soon. The fact that you are here watching this I-589 Asylum workshop video means you are well on your way. به ایالات متحده امریکا خوش آمدید. ما خوشحال هستیم که شما اینجا هستید. انشالله شما عنقریب یکی از شهروندای دائمی امریکا خواهد بود. موضوعی است که برای پناهندگی و برای فرم I-589 ورکشاپ امروز ترتیب کردیم که و از طریق ازی شما بتونید که با پناهندگی یا با هدفی که شهروند امریکا شیم برسین و شما دقیقاً در مسیر رسیدن به هدفتان هستید. If you're interested, you can watch these introductions to Asylum that the State Department made. اگر شما علاقمند هستین اینجا بعضی ویدیوها و بعضی معلومات دیگه هم هست که میتونین ببینین و معلوماتتون بالا برین و این معلومات توسط استیت دیپارتمنت ایالات متحده آمریکا یا وزارت خارجه ترتیب گردیده است که لینک انگلیسی است، دری است و پشتو. This workshop includes an introduction, part A, which is all about the form, which includes you, your family, and your background. Part B and C are the declaration or the statement parts. Part D, we return to the form. And part E is about preparers and copies. این ورکشاپ یا این برنامه آموزشی شامل 5 بخش می شود که A, B, C, D, E. بخش اولی فرم است که معرفی خودتان است، فامیلتان است و بک‌گراند یا تجربه کاریتان و تجربه زندگیتان که در زندگیتان داشتین. بخش B بیان یا اما اظهار شما است که از گذشته زندگیتان میگین و بخش C هم ادامه بیانتان است
بخش دی ادامه فرم یا بعد از بیانتان ادامه فرم است. بخش ای آماده و کاپی کردن فرمتان است. We do not intend to help you complete the entire application at this time. We are not representing you as your attorney or accredited representative. We are providing information that we have to the best of our knowledge. Laws and policies may change. ما قصد نداریم که تمام فرما یا تمام درخواست‌های شما را اینجا تکمیل کنیم و ما کدام نماینده یا کدام وکیل رسمی معتبر نیستیم که این کار کنیم، اما ما فقط معلومات مؤثر به شما پیشکش میکنیم نظر به تجربه و دانشی که داریم. همچنان قانون و پالیسی ها در حال چنج است. Who should be at this workshop? Anyone who has the asylum option because they do not have other pathways to permanent residency or green card status. However, if you think you have another pathway, for example, SIV, you should also start your asylum application because you may be refused SIV. کی میتونه که در برنامه امروزی اشتراک کنه یا باشه؟ کسانی میتونن که گزینه پناهندگی را داشته باشن یا دیگر راهی برای بودن در ایالات متحده آمریکا یا شهروند شدن را ندارن، یعنی برای از واست. و کسایی که دیگر راه دارن، مثال کسای HIV دارن، و میتونن که به اسایلم یا به فرم پناهندگی درخواست بدن در صورتی که میشه که فرم HIV شان رد شود، قبول نشود، امکانات ازی است که فرم اسایلم شان قبول شود. You must submit your application within 1 year from the date of your entry into the United States. For most of you, this will be late August or early September. Add reminders on your phone so as not to miss the deadline. If you're applying after 1 year, you will need to explain why, which will be challenging. چی وقت درخواست بدین به می فرم؟ شما قبل از اینکه 1 سالتان پوره شود از داخل شدن به امریکا باید درخواستتون بدین که یعنی پیش از آگوست یا سپتامبر سال 2022. همچنان در موبایلتان یک یادداشت یادآوری را تنظیم کنین که وقتی آخرش از دست ندین. اگر شما بعد از 1 سال قرار شود که اپلای کنین برای از این فرم یا درخواست بدین، شما باید بگوین که چرا، دلیلش. همچنان یک مشکل و یک چالش برای شما ایجاد خواهد کرد. The purpose of this workshop is to get you started, not finished, on this application. We're only doing a first draft. You will learn what information is needed. If you do not have the information, you can start collecting the information, such as your employment history and the schools you attended. هدف از این ورکشاپ یا برنامه آموزشی ما نمیخوایم که تمام فرم شما را تکمیل کنیم. این فقط شروع است و ما یک خاکه اولی یا یک درف یک خاکه را ترتیب میکنیم و یک معلوماتی است که شما ضرورت دارین و باید بفهمین. همچنان اگر شما بعضی معلومات ها رو نمیفهمین، شما وقت دارین که معلومات ها رو پیدا کنین، مثال وظایفی که انجام دادین قبلا و مکتب، پانتون یا دانشگاهی که قبلا خواندین و تاریخاش همش میتونه که طی مدت پیدا کنین.
You need to get a lawyer or accredited rep because you will need to get legal assistance. Find an attorney or accredited immigration representative once you get to your new home. You can hire one, find one who charges discounted fees, or even one that will not charge you. Your resettlement agency is required to assist you in finding legal help. شما ضرورت به یک همکاری یک وکیل یا یک حقوقدان دارین که برای درخواست از این شما ضرورت دارین که یک وکیل یا یک کسی که نماینده یا در مورد مهاجرت کار کرده باشه او رو پیدا کنین هر وقتی که در جای به جایشون در خانه تان. همچنان به خاطر پیدا کردن وکیل با شما شاید دیسکاونت یا مثلا تخفیف داده شود یا ای که از پیش شما هیچ پول نگیره در بدل کارشان که در این مورد بعد از اینکه جای به جایشون در خانه هایتان ایجنسی ها هم دفترهایی که در شهرهایتان موجود هستن میتونن که در مورد پیدا کردن وکیل با شما همکاری کنن. We will go through the form page by page to make sure all of you understand what these questions are asking and especially how to answer them. ما حالی میریم صفحه به صفحه از این فرم کار میکنیم و اطمینان حاصل میکنیم که شما تمامی از این سوالا را فهمیده باشین و برش جوابایی که خواسته شده انجام داده شود. The I-589 is for claiming asylum. Asylum is a protection granted to foreign nationals already in the United States who meet the international law definition of a refugee. The United Nations defines a refugee as a person who is unable or unwilling to return to his or her home country and cannot obtain protection in that country due to past persecution or a well-founded fear of being persecuted in the future on account of race, religion, nationality, membership in a particular social group, or political opinion. فرم I-589 به خاطر پناهندگی در امریکا می باشد که این فرم یا پناهندگی کمک میکنه که تمام کسای شهروندای خارجی که به امریکا آمدن محفوظ و در وضعیت خوبی قرار داشته باشند و کسایی که نظر به قوانین بین المللی در امریکا میان مهاجر یا گفته میشن. همچنان نظر به گفته سازمان ملل یک مهاجر کسی است که قادر یا نمیتونه دوباره به کشورش برگرده و همچنان کسی است که وقتی که به کشورش برگرده توانه از اینا که محافظت شده باشه یا که خود محفوظ احساس کنه. به این خاطر که در گذشته آزار و اذیت شکنجه و هر حادثه‌ای که بالای گذشته باشه به اساس قومیت اسلام، به اساس قومیت، دین، ملیت و عضویت در یکی از گروه‌های اجتماعی سیاسی و نظرات سیاسی که دارن میتونن که به اسایلم یا فرم پناهندگی درخواست بدن. You might have a double-sided form because people wanted to save paper on a draft. However, the final application must be in English and one-sided. The final form must also be typed or written in black ink. فرم پناهندگی این فرم شاید دروی باشه به خاطر از اینکه از ضایع ورق و ضایع شدن ورقا جلوگیری شود بنان دروی می باشه و هر وقتی که این فاینال یا نهایی کردید شما میتونید که ایره به زبان انگلیسی و یک طرفه یک رویه
با قلم سیاه و تایپ شدگی با کامپیوتر یا که با قلم سیاه نوشته شود و روان شود. Here is a link to the Dari and Pashtu form translations. Use these translations to help you fill out the English application, but do not submit these translations as your actual application. And be aware that there may be some problems with the translation. Just use it for help. اینجا یک لینک اینترنتی است که به زبان دری و پشتو است در مورد فرم پناهندگی یا I-589 که ترجمه از این فرم به دری پشتو در این لینک قابل دسترس است. شما میتونید که به خاطر کمک یا مثلا به خاطر فهمیدن خودتان این فرما را دانلود کنین و هیچ وقت فرم به دفتر مسئول روان نکنین. این فرم باید انگلیسی روان شود. You need one form per family, but we encourage both spouses, the husband and the wife, to both apply as a principal applicant and list the other spouse plus all the children. This way you will have two chances at asylum, not just one. Also, women may get asylum in the US more easily than men because of the Taliban's views about women. هر فامیل باید یک فرم خانه پری کنه جدا. ما تشویق میکنیم خانم یا شوهر که جدا جدا برای هر کدامشان فرم خانه پری شود. به خاطر از اینکه چانسی از اینکه از شوهر اگر رد میشه یا قبول نمیشه، از چانسی از اینکه از خانم‌ها بیشتر است و خوب است که هم خانم درخواست بده یا رئیس فامیل شود و همچنان شوهر که خاطر که دیده شده که طالبا به خانم‌ها یا به حقوق خانم‌ها بخصوص اهمیت نمیتن و بیشتر تبعیض قائل میشن. بنان ما تشویق میکنیم که شما را که هم برای خودتان و هم برای خانمتان فرم ارسال کنید. Use the latest version. Forms are created by the USCIS, the US Citizenship and Immigration Services. This is the government agency you will be in contact with throughout your immigration process. The current form is dated August 25th, 2020, and expires on July 31st, 2022. When ready to submit final document, get the latest version from the USCIS website at this link. If you do not, your application will be rejected. این فرم توسط دفتر شهروندی و مهاجرتی ایالات متحده آمریکا ترتیب گردیده و همچنان این دفتر یا سازمانی است که شما میتونید تمام کارهای مهاجرتی دانه همراهشان تعقیب کنید و با تماس باشین. و آخرین تاریخی که فرم ترتیب گردیده 25 آگوست 2020 است و همچنان این فرم در تاریخ 7/31/22 یعنی سال 2022 اکسپایر یا تا انقضا میشه. همچنان وقتی که میخواستین فرمتان نهایی شد و خواستین که روان کنین، شما میتونید که آخرین نمونه از این فرم از وبسایتی که اینجا نشانی شده به رنگ هایلایت شده میتونید که دریافت کنید. اگر شما آخری ورژن یا آخری فرمی که ترتیب گردیده از سایت دریافت نکنین و خانه‌پری نکنین، امکان داره که فرم شما درخواست شما رد شود. Remember, you must notify the USCIS of any address change, so you will receive any letter the USCIS sends. You can get Form AR-11 at this link. You need to change your address with the USCIS generally
but you also need to change your address for this specific form. باید داشته باشین که شما همیشه آدرستون که تغییر میتین به دفتر USCIS یا دفتر پناهندگی و شهروندی ایالات متحده آمریکا خبر بدین که این فرم AR11 نام داره که در سایت زیر نشانی شده قابل دسترس است و همیشه آدرستان که تغییر میتین برزیا عموما و بخصوص به خودتان باید فرم روان کنید. Be honest. Lying, even the most inconsequential lie, can hurt your case. همیشه صادق باشین یا راست بگین. دروغ یا دروغ گفتن به خاطر یک دروغ بسیار ناچیز یا به اهمیت یا به ربط میتونه که بسیار صدمه کلان به کیستان برسانه. Keep going. All right. So now we're going to start talking about the actual form. The first thing on the actual form you will see is a box that asks you if you want to take part in the Convention Against Torture. Talk with your attorney about checking this box. The United Nations does not allow travel under the Convention Against Torture, but the U.S. Congress does. Talk with your attorney about your travel plans for the future. حالا کم کم میریم روی موضوعات اصلی فرم یا درخواست پناهندگی که اولین مرحلهش تکمار کردن خانه Convention Against Torture، یعنی قرارداد یا معاهده‌ای که در مقابل شکنجه و اینا هست. در مورد ازی شما میتونید با وکیلتان صحبت کنید، بعد از او بازی را تکمال کنین. بخاطر ازی که سازمان ملل کسایی را که تحت ازمی قانون قرار دارن یا قرارداد اجازه نمیتن که به کشورشان برگردن، اما کنگره ایالات متحده آمریکا کار اجازه میده. اما پیش از تکمال کردن یعنی Convention Against Torture یا قرارداد در مقابل یا در تضاد شکنجه، شما باید با وکیلتان صحبت کنید. Part A, or Part 1, is about you. بخش اول یا بخش نخستی که میریم ارائه میکنیم در مورد خود شماست. Question 1 asks for your alien registration number. Everyone has A numbers, you and all your family members. Your A number is important. It will be with you for the rest of your life. Memorize it. Your A number is on your EAD card as the USCIS number, or it's on your work permit receipt, the top right side above your name. اولین بخشی که میریم کار میکنیم alien registration number یا همون ای نمبری است که در بعضی اسنادهای مهاجرین میباشه که بخصوص در جواز کار در فرم بایومتریک و این نمبری است که به تمام زندگیتان کارتان میه و همیشه ای را محافظت کن و پیشتان باشه. See, it's right here on your EAD card. ببینین اونجا نشانی شده در قسمت نشانی شدگی نمون نمبر ای نمبرتان می باشه که همیشه او را باید داشته باشه. And it's right here on your EAD receipt. و این همچنان در ورق جواز کارتان یا فرم بایومتریکتان همچنان می باشه. Question 2 is about your social security number.
When you applied for your EAD, you also applied for a Social Security number. Some may have received your Social Security card, some may not. If not, keep the space blank and make a reminder to complete it when you get to your new home. سوال دوم در قسمت نمبر اجتماعی ایالات متحده امریکا است که بعضی کسا وقتی که در پخته جواز کار درخواست دادن به نمبر اجتماعی خودشان هم درخواست دادن. بعضی ها دریافت کردن، بعضی ها دارن، بعضی ها ندارن. اما کسی که داره میتونه نشته کنه، کسی که نداره میتونن خالی کنن. Number 3 is the USCIS online account number. Most of you have probably not signed up for this. If not, keep it blank and make a reminder to complete it later, or put NA. You have to sign up to get this number. بخش سوم امو حساب اینترنتی دفتر مهاجرتی و شهروندی ایالات متحده امریکا است که بعضی کسا داره، بعضی کسا نداره. اما کسی که داره میتونه که نشته کنه، کسی که نداره میتونه نشته کنه NA. باز بعدن که حساب اینترنتی یا اکانت باز کرد میتونه که نشته کنه. NA means not applicable. Use NA in every box where you do not have any information, or unknown if you do not know. When questions do not apply to your situation, you should write NA, meaning not applicable. However, if the question does apply and you are unable to answer, write unknown. NA به معنای ازی است که شما واجد شرایطش نیستین، یعنی میتونین که NA نوشته کنین. و همچنان بعضی جایی که نمیفهمین نوشته میکنین که unknown. همچنان شما در بعضی موارد که در شرایط شما برابر نیست یا واجد شرایط نیستین، شما میتونید که NA یا not applicable نوشته کنین. و همچنان در صورتی که شما به سوالی که نفهمین یا سوالی که قادر به جواب دادنش نباشین میتونید که unknown یا unknown نه، یعنی به معنایی که نمیفهم نوشته کنین. درست است. Names. People often get confused about the order of their name because not all cultures and countries put the name in the same order as the United States. نام ها اکثرا نام ها در کشورها فرق میکنه نظر به فرهنگ و نظر به رسم و رواجشان، که اما در امریکا باید نام به ترتیب و شکلی که امریکا استفاده میکنه به شکل باید نوشته شود. Your Afghan passport has your last name or surname and then your first name or given name. پاسپورت افغانی شما هم تخلص یا نام فامیلی داره و همچنان نام یا اسمی که براتون داده شده و اسمی اولیتان. Your Tuskera has your first name in regular letters and your surname or last name in all capital letters. همچنان تذکیرتان که به انگلیسی است، پشت سرش به زبان انگلیسی نوشته شده
نام اولیتان با حروفای خرد نوشته شده اما تخلصتان با حروف کلانتر. Your name is also on your EAD receipt. نام شما همچنان در فرما و ورقایی که به خاطر جواز کارتان بایومتریک شین در او هم است. And it's on your EAD card. همچنان در جواز کارتان هم موجود می باشند نام تخلصتان. Here, this form asks for your last name first, then your first name, and then your middle name. Other forms may be different. Make sure you know what is being asked. این فرم اول از تخلصتان شروع میشه، بعد نام اولتان یا فرست نیمتان است، بعد از نام وسطی یا نام میدل نیمتان است. همچنان این فرمای دیگه حتما فرق میکنن، مختلف است، اما پیش از که خانه پوری کنین باید سوال کنین و باید خودم مطمئن بسازین. Your last name, your surname, or family name could be one word, Amiri. Sometimes you have a double or triple last name, like Suleiman Keel or Javid Ibrahim Keel. Your first name or your given name, if it's one, it could be Malik. You may also have a double first name. For instance, a man may be Muhammad Aziz, or a woman may be Bibi Khurshid. اینجا ترتیب نام‌ها را صحبت میکنیم رویش که تخلص به معنای نام فامیلی یا تخلص می باشه که مثلا امیری، و همچنان بعضی تخلص ها هست که دو حروف یا دو حرف می باشه، مثلا سلیمان خیل و یا جواد ابراهیم خیل. نامی اولی هم همونطور یک چیز است که یا نامی اولی یا نامی که خود نامی داده شده است یکی می باشه که مثلا مالک. در بعضی مواقع نامی اولی هم دو حروف یا با دو نام است، مثلا محمد عزیز یا خانم بیبی خورشید. In the US, middle names are not used widely. When asked, you usually enter your middle initial. For instance, Malik Youssef Amiri would normally be Malik Y. Amiri. در امریکا اکثرا نام وسطی استفاده نمیشه یا گفته نمیشه اکثرا، اما وقتی که شما خانه پری میکنین اگر داشته باشین مثلا نام اول مالک، نام وسطی یوسف یا همچنان نام تخلصتان امیری که مثلا مالک یوسف امیری و یا هم مالک وای امیری، به این شکل میشه که نوشته شود. Generally speaking, you should use your double first name as your first name instead of your first name and middle name. One example is if you have two sons, one is named Ali Akbar and one is named Ali Asghar. If you make Akbar and Asghar their middle names, then both boys will be called Ali. It will be confusing. No problem exists if you use a double first name. The first child will be Ali Akbar and the second child will be Ali Asghar. همیشه کسایی که نامای دو نام می داشته باشن، یعنی پیوست علی، فرض مثال یک طفل است علی اکبر و دیگهش است علی اصغر، که وقتی که شما نام مکمل اولشان نوشته نکنین، تنها مثلا نوشته کنین علی و نام دوجبرین نام وسطی اکبر نوشته کنین، به این معنا که نام هر دویشان علی میشه و باز یک جنجال و مشکل ساز برای شما میشه. خوب است که
برای اردشان نام اولیشان علی اکبر، علی اصغر و نام وسطیشان NA یا قابل پذیرش نیست نوشته کنید. Married names and aliases is numbered question 7. If you have used other names, including special family names, you can list them here. If not, put NA. همچنان نام ازدواج شدگی یا مثلا نام فامیل که ازدواج میکنین و همچنان نام مستعار یا نام دیگه که دارین شما میتونید که در سوال هفتم اضافه کنین. اگر ندارین میتونید که NA نوشته کنین. Your street address is an official physical address. It can only be written one way. Memorize it. آدرس سرک یا آدرس جایی که شما باشین یک آدرس فیزیکی دائمی شما است و آدرس رسمی است. شما همیشه باید ایره به یاد داشته باشین. Sometimes an address is only a mailing address, not a physical address. For instance, another additional address, or more commonly, a post office box. بعضی اوقات یا بعضی وقتا آدرس شما آدرس پست یا پست رسان می باشه، آدرس فیزیکی شما نمی باشه. شما میتون به عوض آدرس فیزیکیتان ایرم استفاده کنید. In care of is only used when you are sending to an address where another person lives, who will receive your mail on your behalf. They will not open it because you are the recipient. و همچنان شما میتونید که آدرس کسی دیگر رو بدین که پستا و ایمیل هایی که به شما میه دریافت کنن به نمایندگی به عوض شما، اما و پستا و ایمیل هایی که برای شما میه نمیتونن که باز کنن بخاطر که او مربوط به شما میشه. Your street address consists of a number of building or home, the name of the street type, for instance, street, road, or avenue, and the apartment unit or floor number. An apartment unit or floor number is used in a building where there are more than one living space. همچنان آدرس شما در برگیرنده نمبر بیلدینگ یا خانه تان است، شماره سرکتان است و نوع سرک یا نوع منطقه است، همچنان شماره منزل، آپارتمان و بخشی که شما زندگی میکنید. Then you have your city, state, and zip. A city can be one word or more than one word. For instance, Los Angeles, New York, Fremont, or Arlington. A state is one of the 50 United States or Washington, D.C. A zip code is a 5-digit number the post office uses to deliver the mail. همچنان شهرهای در امریکا است که میتونه که یک لغات باشه بیشتر از یک لغات باشه، مثال لس آنجلس، نیویورک، فرمانت و همچنان ایالت های است که 50 ایالت از امریکا میتونه که یکی از مثلا واشنگتن دی سی باشه. همچنان 5 کد منطقوی یا سایوی به خاطر ارسال پسته های شما از طریق پست آفیس یا دفتر پست رسانی می باشه. Your gender, you have two choices, male or female. If gender or gender identity is relevant to your case, please include this in your statement. Discuss this with your attorney or accredited rep. You will likely also talk about it during your interview.
جنسیت جنسیتتان خودتان میتونید انتخاب کنین مذکر یا مؤنث. اگر جنسیت شما مربوط به کستان میشه، مربوط به بیانتان میشه، باید در بیانتان ذکر کنید. و همچنان میتونید را بعداً با وکیل یا با نماینده قانونیتان که به عوض شما کاراتان پیش ببره میتونید در جریان اینترویو هم همراهش صحبت کنید. Your marital status, you need to select one. You're married, single, divorced, or widowed. Marriage in the U.S. is married. An engaged person is not married in the U.S. حالت مدنی شما میتونید یکی از بخشا را انتخاب کنید که ازدواج شده، مجرد، طلاق یا هم بیوه. از این یکش میتونید انتخاب کنید در هر وضعیتی بود. ازدواج شده در ایالات متحده امریکا ازدواج شده است، اما کسی که نامزاد است او هیچ وقت در ایالات متحده امریکا ازدواج شده معنا نمیده. U.S. dates are written in month, day, year format. Most of the world uses day, month, year format. It is important that your dates are in the U.S. format. The current year is 2022. ایالات متحده امریکا تاریخ یا روز ما را به شکل اول ماه، بعد روز، بعد سال. اما در اکثر کشورهای دنیا شکل اول روز، بعد ماه، باز سال. اما این بسیار مهم است که شما تمام تاریخاتتان به اساس فرمت یا اساس تاریخی که در امریکا استفاده میشه استفاده کنید، که اول ماه، بعد روز، بعد سال، که فعلا سال 2022 است. On the form, sometimes you will see different ways of asking for dates. So sometimes it'll ask for the month, the day, and the year in 4 digits. Sometimes it will ask for the month and the year in 4 digits. And sometimes it will ask for the month and the year in just 2 digits. Just watch what the application asks for and give them in the correct format. فرض مثال تاریخ ها را داده که 4 عددی می باشه، 2 عددی می باشه، 1 عددی می باشه، که روز می باشه، ماه می باشه، یا به شکل حروف است، به شکل عدد است. شما میتونید که از این فرمت یا از این نمونه استفاده کنید میشه. Your date of birth. If you believe your birth date is incorrect on your documents, you need a birth certificate or other documents that can support your claim. سال تولد شما بسیار مهم است. اگر شما باور و مطمئن نیستین که سال تولدتان در اسنادتان درست است یا غلط است، شما میتونید که یک تصدیق تولدتان بگیرین و از روی از او کارایتان رو پروسس کنین. Your city and country of birth. If one of your documents has an incorrect city, region, or province, write the actual one. You can explain it at your interview. Just because a mistake was made on a document does not mean that where you were born has suddenly changed. شهر یا کشوری که شما تولد شدین. فرض کنیم در یکی از اسناداتان شهری که شما تولد شدین یا منطقه یا ولایتی که شما تولد شدین اشتباه رسیده باشه، شما میتونید در فرم جای و شهر و کشور واقعی که شما تولد شدین رو نوشته کنید و شما در جریان مصاحبه تان باز گفته میتونید که اشتباه شده در اسناد. اما فقط به خاطر فقط یک اشتباه کوچک شما نمیشه که
دفعتاً جای تولدتان تبدیل کنید. Your present nationality or citizenship. You should all be citizens of Afghanistan, but if not, put down your present nationality. ملیت فعلی شما یا شهروند فعلی شما همگیتان باید شهروند افغانستان باشین. اگر احیانا نیستین باید نوشته کنین که شهروند کدام کشور هستین. Your nationality or citizenship at birth. Put down the nation in which you were a citizen when you were born. Again, it's likely Afghanistan. If you were not born an Afghan citizen, write down your citizenship where you were born. همچنان ملت یا جایی که کشوری که شما تولد شدین عموما افغانستان می باشه، اما احیانا شما بدون افغانستان کدام کشور دیگه تولد شدین، مثال پاکستان، ایران، تاجیکستان یا بعضی کشورهای دیگه، شما میتونین که اما کشور رو نشته کنید. Your race, ethnicity, or tribal group. قومیت، نژاد و گروپ‌های دیگر. This question is easy for some and difficult for others. If you struggle to understand your identity, write what you identify with. Your identity is important because many asylum claims are based on one's racial or ethnic identity, and how your identity may bring about the persecution you claim to suffer. If you are unsure about your identity, that is a perfectly fine response. قومیت، نژاد و همچنان قبیله‌ای که گروپ‌های قبیله‌ای که شما مربوطش میشین، سوال به بعضی ها آسان تر است و بعضی ها مشکل تر است. اگر شما در قسمت هویتتان مشکل دارین یا مشکل دارین، شما میتونین که نوشته کنین و این بسیار مهم است به خاطر درخواست پناهندگیتان در امریکا، چون امکان دارد نظر به می نژادتان، قومیتتان و شما تحت شکنجه یا تحت آزار اذیت قرار گرفته باشین و از این ناحیه شما رنج دیده باشین و این بسیار کمک میکنه که تا شما پناهنده و پناهندگی امریکا را به دست بیارید. Some examples of race, ethnicity, or tribal group are Pashtun, Tajik, Uzbek, Hazara, Sadat, Turkmen, Nuristani, Pashai, Pamiri, Sikh, Hindu, Kirghiz, Arab, Gyar, Mohol, Omar, Waki, Dards, etc., etc. همچنان مثالی از قومیت، نژاد و گروپ‌ها و طیف‌های دیگر مثال داده که پشتون، تاجیک، ازبک، هزاره، سادات، ترکمن، نورستانی، پشایی، پامیری، سیخ، هندو، کازاکی، عرب، گجر، مغول، اورمر، واخی، دارز. Religion. دین. Write whatever you consider your religion to be. You can say Islam generally, or you can be more specific, Islam Shia or Islam Sunni. You could also say Buddhist if you're Buddhist, Christian if you're Christian, or even no religion. شما میتونین دینتان را نوشته کنین که فرض مثال شما میتونین بگین اسلام، در عموم میتونین که باز مشخصاً سنی یا شیعه و همچنان اسلام احمدی یا اسلام
صوفی میتونن که مشخصا نشته کنین، یا هم بودیزم، عیسوی و یا که بیخی میتونه که نشته هم نکنین. Immigration court proceedings. None of you have been in immigration court proceedings, I'm very sure. So therefore, the appropriate box for question 18 is to check the box A, which says, I have never been in immigration court proceedings. با شما قبل از این به محکمه مهاجرتی نرفتین و همچنان بخش اول ای سوال 18 باید تکمار کنین که یعنی ما قبلا به محکمه مهاجرتی یا مصاحبه مهاجرتی هنوز نرفتیم. Questions 19, A through C requires you to find your I-94 information. An I-94 is a record of all your entries into and exits out of the United States. سوال 19 از بخش A تا C تمام معلوماتی است که در فرم I-94 شما است که I-94 شما تمام معلومات های شما را ثبت میکنه که شما چی وقت به امریکا آمدین و چی وقت از امریکا خارج شدین. Here's how you find your I-94 information. اینجا همچنان برای شما میگیم که چطور میتونه که فرم I-94 تانه به دست بیارید. You can use the internet or you can use the facial recognition app CBP1. شما میتون با خاطر به دست آوردن فرم I-94 تان از اینترنت استفاده کنین یا همچنان یکی از اپلیکیشن های رسمی که به نام CBP1 می باشه میتونه که از طریق فرم I-94 تان به دست بیارید. Here's what CBP1 looks like or would look like on your telephone. این نمونه همو اپلیکیشن یا همو نرم افزاری است که شما میتونه که توسط ازی فرم I-94 تانه به دست بیارین که این یک شکل داره، شاید کمی تفاوت داشته باشه اما عموما همینطور یک شکل داره. You can also use the internet. شما همچنان میتونید از اینترنت استفاده کنید که از وبسایت رسمی که گفته شده میتونه که I-94 تانه پیدا کنید. Click on Get Your Most Recent I-94. در او بخش که اشاره شده نوشته شده که شما آخرین فرم I-94 تان ضرورت دارین یا باید بگیرید. Fill in your information. If you have no passport, then use your Tuskera number. If you don't have a passport or a Tuskera, then use your A number. Then click Next. شما میتونید که رقم معلومات تانه خانه پری کنید که اول نام است، باز تخلص است، سال تولد است و نمبر پاسپورت است، یا اگر پاسپورت نه نمبر تذکیره تانه نوشته کنید. اگر تذکیره هم ندارین در اون صورت میتونید که این نمبر تانه نوشته کنید و در صفحه بعدی میریم. Here would be your most recent I-94 results page. امی صفحه آخری فرم I-94 شما است که تمام معلومات دخولی و خروجی که به امریکا کردن در اینجا است. Question 19A is straightforward. When did you last leave your country? You should know this date. It's the date that you got on the plane. سوال 19 سوال است که مستقیما ربط میگیره به این که شما چی وقت کشورتان را ترک کردین و کدام تاریخ کشورتان ترک کردین و شما باید تاریخ بفهمید. 19B is your I-94 number. سوال 19 بخش 20 نمبر فرم I-94 شما است.
You can get that at the top of your results page. شما میتونید نمبر در بالای فرم که اشاره هم شده به رنگ هایلایت شده میتونید که از اونم نمبر استفاده کنید. For letter C, you want to put in the date that you arrived in the United States, which is on your I-94. You want to put the place as Washington, D.C. Your status is OAR, and the date your status expires. در بخش سوال 19 بخش C، تاریخی که شما وارد امریکا شدین، محل یا میدان هوایی که میدان هوایی واشنگتن دی سی است اون نوشته میشه و همچنان وضعیت فعلی شما و تاریخ اکسپایر یا انقضای وضعیت فعلی شما. You'll see this is the date of your entry, this is your class of admission, and this is the day of your expiration. شما میتونید ببینید آخرین تاریخی که شما به امریکا داخل شدین و وضعیت فعلی شما که OAR و همچنان تاریخ اکسپایر یا انقضای وضعیت فعلی شما که آگوست 31 2023. Question 20 is what country issued your last passport or Tuskera? سوال 20 سوال است که کدام کشور پاسپورت یا تذکره شما را صادر کرده؟ You write it's likely Afghanistan. عموما افغانستان نوشته میشه دیگه. Your passport number is number 21. Again, if you don't have a passport, use your Tuskera number. And if you don't have a Tuskera or a passport, then use your A number. در بخش پاسپورت نمبر میشه شماره پاسپورت تان نوشته کنین. اگر پاسپورت ندارین شماره تذکره تان نوشته کنین. اگر احیانا پاسپورت هم ندارین تذکره هم ندارین شما میتونین که همون ای نمبر تانه که در تمام اسنادتان از سوره استفاده کنین. Note that you do not have a travel document number, so nothing is needed in this part. در بخشی که به شکل سرخ شده شما چون اسناد ما سفر ندارین شما چیزی نوشته نمیکنید. 22 is the expiration date of your passport. If you have a Tuskera or an A number, just put NA in that box. بخش انقضا یا تاریخ انقضای پاسپورت تان یا تذکره تان است. اگر پاسپورت نمبر پاسپورت تان نوشته مشخصات پاسپورت شما باید تاریخ انقضایش نوشته کنین. اگر ندارین پاسپورت شما تذکره نمبر تذکره نوشته میکنین. نمبر در این قسمت NA نوشته کرده میتونین. Number 23 asks what your native language is. سوال 23 زبان مادری یا زبان گفتاری شما را پرسان میکنه. Some people grew up with more than one native language. Write down the one with which you are most comfortable. If your native language has special dialects, indicate that here. The reason this is so important is because the Asylum Office is going to be relying on this information to conduct your interview. بعضی اشخاص چندین زبان‌ها را بلد است، چندین زبان‌ها را تکلم میکنند. یکی از زبان‌هایی که بسیار شما راحت هستین و همراهش میتونید به راحتی صحبت کنید اون را نوشته کنید. اگر زبان گفتاری شما زبان مادری شما کدام لهجه یا کدام
گفتاری معلی است شما میتونید که اشاره کنید. در غیر از او مشکل نداره، شما میتونید که نوشته نکنید. Fluency in English. Fluency means the ability to speak or write a foreign language easily and accurately. Also, the ability to express oneself easily and accurately. سوال 24 در مورد بلدیت شما به انگلیسی است یا گپ زدن و نوشتن در زبان انگلیسی است که شما چقدر با آسانی و براحتی میتونید که انگلیسی صحبت کنید. There is no yes or no. There is only yes or no. There is no kind of. Check what feels right to you. Do not be embarrassed to say no if you are not fully fluent in English. One of the risks of saying you are fluent in English is there may not be an interpreter in your interview. شما در قسمت زبان انگلیسی دو گزینه دارید، بله یا نه. شما میتونید که بله یا نه بگین، هر کدام که راحت هستین و میفهمین درست است. امور ما به این معنا نیست که تحت فشار یا تحت کدام موضوع دیگه بتونین که نو یا نه بگین. وقتی از که اگر یس گفتین به این معنی است که شما چانسی از که در مصاحبه تان با محکمه مهاجرتی که در مصاحبه تان ترجمان نخواد بود اگر یس گفته باشین. اگر زیاد بلد نیستین میتونید که نو بگین یا نه. Add any other languages you can speak fluently and without trouble in number 25. در سوال 25 گفته شده که به زبانهای دیگه یا کدام زبانهایی که بلد هستین میتونید که اینجا نوشته کنید. The very bottom of the first page is for office use only. There is no need to write anything here. آخری بخشی از صفحه مربوط به دفتر مهاجرتی یا شهروندی امریکا میشه. شما ضرورت نیست که در این قسمت چیزی نوشته کنید. All right. This will conclude the part 1 of the form. Please join us again for part 2 of the form. این بخش اولی امی فرم یا درخواست بود و حالا میریم به بخش دومی فرم میپیوندیم.